بعد از یه رانندگی طولانی از شیراز به سمت شهر میناب استان هرمزگان غروب شده و تازه رسیدیم اقامتگاه که توی یه باغ خیلی بزرگه. الان فقط میریم بام میناب رو ببینیم تا فردا گشت و گذار رو توی این منطقه شروع کنیم. تقریبا ساعت 7:30 میریم سمت ساحل سیریک و تالاب آذینی، میشه شرق هرمزگان، تقریبا کنار تنگه هرمز و دریای عمان میشه دیگه اینجا. این باغ هم واقعا عالیه، 8 هکتار، همه درختی داخلش، همه چیز. خیلی از درخت‌ها و گیاه‌های گرمسیری و استوایی توی این باغ کاشته شده و میشه به عنوان یه باغ گیاهشناسی ازش دیدن کرد. اگه هم علاقه به عکاسی از پرنده‌های کمیاب و نادر دارید، توی این باغ میتونید سوژه‌های خوبی پیدا کنید. من چون تجهیزات نداشتم نتونستم عکس بگیرم ازشون. رسیدیم تالاب آذینی، جاتون خالی. چنان بادی میاد، چنان طوفانی میاد که دیگه اصلا فکر کنم پرنده رو نتونم بدم بر بالا درون. بعد بریم یه دور بزنیم. سارام امروز اومده همراهیمون بکنه. سارا خانم بریم یه دور بزنیم. میگه 45 دقیقه با قایق میبرن، 400 تا میبینم کمتر میشه چون دیگه با آدم میاد، فکر نکنم زیاد بشه رو آب بمونیم. بریم ببینیم چطوره. باغ پاهر داریم میریم تالابو ببینیم و دیگه حالا توضیح هم دیگه در مورد این درختایی که اینجا هستن بهمون میدن که چیا هست. این درختای پررنگ اسمشون چندله. بعد اونایی که میبینید برگاشون کم رنگ تره به اونا میگن هررا. اینجا کامل دو نمونه درخت هست. بعد اینا بعدش اونا میکارن دیگه اینجا بلند میشن. یعنی همش دستیه؟ آره خودمون میکاریم. برداشت نمی‌کنی؟ آره برداشت نمی‌کنید دوباره میکاشیمشون. برای چی استفاده می‌کنی؟ اینا را برای داروی خاصی رفتن بردن ببینن جواب میده یا نه. این کم رنگاشون هر راست اینا چندله. ثمراشون هم فرق داره با هم. میوه میده یا برگاش استفاده می‌کنی؟ نه میوه میده. بعدش برای شکار خرچنگ الان آب بالاست، خب آب که میره پایین میتونی خرچنگ شکار کنی. الان اینجوری نمیشه. مساحت تالاب آذینی حدود 500 هکتاره و تنها رویشگاه چندل توی کل سواحل جنوبی ایران. بعد از تالاب داشتیم برمیگشتیم سمت سیریک. یه روستایی بود، روستای پاراف. همینجور ما
سفری اومدیم به خاطر این کوههای مریخی، یه دشتی سبز کامل. حالا تصویر رو بهتون نشون میدم. کوههای مریخی هم سمت دریا عالیه واقعا. اومدیم سمت گروک همچین چیزیه، یه بنایی از اینجا که داستانی پشتشه و حالا بهتون نشون میدم و داستانش هم بهتون میگم که چیه. این آرامگاه مربوط به دوره صفویه و تقریباً غیر اصولی مرمت شده که به این شکل امروزی در اومده. داستان اینجا هم از این قراره که میر محمد سالار تاج الدین و بیبی حریره از دو تا طایفه متفاوت بودن و توی جوانی به هم دل میبندن. چون دو تا طایفه با هم درگیری داشتن، خانواده هاشون با ازدواجشون مخالفت میکنن و در آخر هم هر دوشون میمیرن. هر دوتاشون وصیت کرده بودن که اگر مردن جسدشون رو روی شتر بذارن و اونا رو رها کنن و همین کار هم انجام دادن. هر دوتا شتر دقیقاً توی همین مکان کنار همدیگه نشستن و تکون نخوردن و توی همین مکان اونا رو دفن کردن و یه بنای یاد بود براشون درست کردن که امروزه بهش معبد عشاق میگن. ساحل سیریک اینقدر شلوغ بود دیگه لذت نبردم. اومدیم اینجا هیچ کس نیست، سه چهار نفر بیشتر نیستن. منم و غروب و ساحل و آفتاب و دریا و سارا دیگه هیچ کس نیست، خودمونیم فقط. خیلی قشنگه جایی، همه تو مخواهیم. الان تازه رسیدیم اقامتگاه. نگم خسته، خدای دیگه دروغ گفتم، خیلی خستم. تقریبا تا تالاب و آذینی 150 کیلومتره رفت و برگشت و این دیگه مسیرهای بین راه. صبح ساعت 7:30 که رفتیم، الان هم تا تقریبا 7:30 رسیدیم. یه استراحت کنیم و فردا بریم بقیه جاها رو ببینیم با هم دیگه. صبح روز دوم سفرمون، اولین جایی که میبینیم دژ هزاره یا بیبی مینو مینابه که مربوط به دوره قاجار است. اطلاعات خاصی در مورد این دژ نبود و فقط میگن یه دژ دیگه هم به نام بیبی نازنین بوده
که چیزی ازش نمونده. مردم محلی هم معتقدند که این دوتا خواهر پایه‌گذار میناب در روزگاران کهن بودند. بعد از دژ هزاره برای دیدن درخت 300 ساله انجیر معابد به روستای تنبانو میناب میریم. درخت همیشه سبز لور که به انجیر معابد معروفه که فقط توی مناطق حاره‌ای رشد میکنه و توی چند تا از شهرهای جنوبی ایران هم دیده میشه. دلیل اسم این درخت هم برمیگرده به زمان بودا که معتقدن زیر این نوع درخت‌ها مراقبه میکرده. البته باید بگم که این درخت از سمت هند اومده و اینجا تکثیر شده. رشد درخت لور هم عجیب غریبه و شاخه‌های اون برمیگرده سمت زمین و میره توی دل خاک و تبدیل میشه به یه تنه دیگه و این عمل تکرار میشه و یه تنه بزرگ رو درست میکنه. میناب یکی از شهرهای مهم تولید انبه توی ایرانه که هر سال جشن شکرگزاری انبه و یاسمین گل روزای آخر تیر توی این شهر برگزار میشه. کوه‌هایی که توی این منطقه تا الان دیدم رو تا حالا هیچ جایی ندیده بودم. واقعا انگار رفتی یه سیاره دیگه. این کوه‌ها رو هم میتونید توی مسیر میناب به رودان ببینید. الان داریم میریم سمت روستای کمیز تا باقی مونده‌های یه دژ مربوط به دوره صفوی رو ببینیم که توی زمان شکوهش 4 تا برج داشته که تقریباً الان چیزی ازش نمونده. روستای کمیز هم 120 کیلومتری شرق بندرعباس هست که توی این فصل و ماه بهمن فصل برداشت بادمجون است که خیلی از بادمجونایی که الان توی بازار می‌بینید از این منطقه برداشت شده. تازه رسیدیم باغ شهر فین، تقریبا 190 کیلومتری بود از رودان که دیگه دژ رودان رو گرفتیم. اومدیم اینجا هم ببینیم. الان اومدیم سمت استخر باغ شهر که حالا تصاویرش رو بهتون نشون میدم. اول یه نهار بخوریم. اینا رو گرفتم جدید که خودمون نهار درست کنیم. اصلا غذا بیرون دیگه واقعا نمیشه بخوری. یه ماهی ماکارونی، از پاستا آماده هم گرفتیم، ببینیم چه جوری میشه. اینم اولین پاستایی که تا حالا بیرون درست کردیم. بدکش نیست، جاتون خالی. باغ شهر فین 95 کیلومتری شمال غربی بندرعباسه و به خاطر این نخلستون‌های زیبا و متراکم میشه به عنوان یه باغ شهر واقعی معرفیش کرد. تقریباً خیلی از ساختمان‌های این شهر بین نخلستون‌ها قرار گرفته. توی ایران 3 تا منطقه به اسم فین هست. یکی همینجا توی استان هرمزگان، یکی فین کاشان استان اصفهان و یکی هم فین علی گودرز توی استان لرستان. این استخر هم با چشمه آب گرمی که بالا دست هست پر میشه و توی این فصل برای شنا کردن عالیه. آخرین مکانی هم که توی این قسمت میبینیم دژ فین هست که روی یه تپه بلند ساخته شده و از روی اون کل منطقه
معلومه. اینجا هم برمیگرده قدمتش به دوره‌های میانه اسلامی و تا چند دهه اخیر هم ازش استفاده می‌شده. توی زلزله سال 86 تقریباً تخریب شده و احتمالاً کاربری نظامی داشته برای محافظت از ساکنین این منطقه. قدمت این دژ هم از روی این سفالایی که تو همین محوطه پیدا میکنن دیگه مشخص میکنن که چقدر قدمت داره، چون سفالا رو دیگه نوع سفال و جنس سفالا مشخصه که مربوط به چه دوره‌ای هست. قسمت اول ویدیو استان هرمزگان تموم میشه. اینجا از اینجا میریم سمت بندر خمیر، شب اونجا میمونیم و باز 2 روزم اون قسمت رو میگردیم و بهتون نشون میدم اونجا رو. هم یه ویدیو هم میذارم این بالا. ویدیو قبلی رفتیم سمت آبشار مارگون توی زمستون و برف و از اونورم رفتیم دشت نرگس و این تفاوت رو بهتون نشون دادیم. میتونید برید اون ویدیو رو هم ببینید. منتظر ویدیو سمت بندر خمیرم باشید و تا ویدیو بعد فعلا.